امروز وقتی داشتم با قلی شطرنج بازی میکردم با خودم گفتم چرا شطرنج آپدیت جدید نمیده؟ حداقل بازی رو بالانس کنه. مثلا وزیر باید نرف بشه، این شاه بدبختم باید یکم قوی تر بشه. تازه قیافه فیل اصلا مناسب بازی نیست. چرا اصلا یه شطرنج کاملا جدید نمیسازن؟ یا اصلا چرا یه دونه خودم نسازم؟ خودم آپدیتش میکنم. خب اول وارد سایت چت جی پی تی میشیم و اسپرایت های بازی رو ازش میخوایم طراحی کنه، چون به مهدی بگیم 3 ماه طول میکشه. چت جی پی تی هم خیلی سریع برامون طراحی میکنه بدون درد و خونریزی. حالا میخوام بهتون توضیح بدم که شطرنج افسانه‌ای چه فرقی با شطرنج عادی داره. اولین فرقی که با شطرنج عادی داره اینه که کیش و مات نداره. هر موقع حواست نباشه شاهد بمیره باختی. این باعث میشه پات هم وجود نداشته باشه و بازی کمتر مساوی بشه. دومین تفاوتش اینه که اگه یکی از بازیکن‌ها همه مهره‌هاشو بجز شاهشو از دست بده، بازی مساوی میشه. و در آخر کلا همه مهره‌ها عوض شدن که در ادامه میخوام کل مهره‌ها رو بهتون معرفی کنم. اولین مهره‌ای که طراحی کردم کمانداره. کماندار میتونه یه خونه حرکت کنه و تا 2 خونه اونورترشو تیر بزنه، چه به صورت افقی، چه به صورت عمودی و چه به صورت اوریبی. حتی به صورت الی میتونه تیر بزنه و واسش هم مهم نیست که کسی جلوش هست یا نه. البته اگه مهره دشمن توی خونه همسایه کماندار قرار بگیره، یعنی فاصله‌شون یه دونه باشه، کماندار نمیتونه بره روش، نمیتونه بکشتش. دومین مهره اسمش جنه. این مهره در حالت عادی یه خونه حرکت میکنه، ولی یه قابلیت خفنی که داره میتونه از بقیه مهره‌ها بپره، چه به صورت عمودی، چه افقی و چه اوریبی. فرقی نداره چند تا مهره پشت سر هم باشن، از همه‌شون میتونه بپره. سومین مهره اسمش سپره. سپرم یه خونه حرکت میکنه، با این تفاوت که از خونه‌های همسایه‌اش محافظت میکنه و نمیذاره بمیرن. چهارمین مهره سربازه. سرباز قدیمی ولی قوی‌تر از قبل. میتونه به هر جهتی حرکت و حمله کنه و هر موقع 2 تا خونه جلوترش خالی باشه میتونه 2 تا بره جلو. و فرق دیگه‌ش هم اینه که وقتی به ته برسه اتفاق خاصی نمیفته و نمیتونه تبدیل بشه. به عنوان قوی‌ترین مهره بازی ققنوس رو داریم. ققنوس حرکتش مثل وزیره، با این تفاوت که وقتی توسط هر مهره‌ای به جز کماندار بمیره، به محض اینکه خونه مرگش خالی بشه دوباره متولد میشه، ولی وقتی با کماندار میمیره برای همیشه از بازی خارج میشه. در آخر شاه رو داریم که تغییر آنچنانی نکرده، فقط به جای اینکه کیش بشه و پات بشه و مات بشه میمیره. چینش احتمالی بازی هم فعلا اینه تا اینکه بسازمش و بازی کنم ببینم چجوریه. خب برای شروع گیم میکر رو باز میکنم. محلول بیسکویت مادر با چای درست میکنم و آپدیت داده. 3 hours later. خب بعد از آپدیت گیم میکر بازش میکنم و یه پروژه جدید به اسم لژندری چس توش اضافه میکنم. حالا مهره هایی که AI واسمون طراحی کرده رو وارد پروژه میکنم. به به چقدر زیبان. حالا بریم سر کد زدن. مازندران دیریل میام محمدی هر رو با بشویله میخوریم بندری، اما داشتیا رفتن کجور عرق سگی بخورم پیش منطقی را میرم کله کشل توی چاله از نیسان و تو جاده میگیره وارش واسم از مزرعه میاد فرخال، ولی من بیشتر دوست دارم نارنج عادی. خب کد زدن بازی تموم شد و با قابلیت سکانس گیم میکر یه انیمیشن برای اول بازی زدم. چقدر خفن شد. خب میریم برای تست. مکانیزم کلی بازی در اومد و چون ساعت 1 نصف شب و من تنها تو خونه مجبور شدم یکم با خودم بازی کنم و سعی کنم اشکالاتش رو در بیارم. کشتن ققنوس خیلی کار سختیه، مخصوصا اگه اشتباهی با شاه بکشیش دیگه شاهتو نمیتونی حرکت بدی، چون اگه حرکت بدی ققنوس از اونجا در میاد و شاهتو میکشه. خیلی سریع جن شد مهره مورد علاقم. ببینید تا کجا میتونه بره. در کل گیم پلی به نظر جذاب شد و نیاز به یه سری قابلیت‌های اپلیکیشنی داریم. برای شروع قابلیت آندو و ریست کردن بازی رو میخوام اضافه کنم. اگه با ویدیو و بازی حال کردی تو کامنت ها بگید تا بعداً قابلیت‌های بیشتر مثل بازی آنلاین و بازی با هوش مصنوعی هم بهش اضافه کنم. مازندران دیریل میام محمدی هر رو با خب قابلیت‌های آندو و ریست هم کامل شدن. نسخه اول بازی میشه گفت کامله و میتونید از لینک دیسکریپشن دانلودش کنید. همچنین برای علاقه‌مندان سورس کد پروژه رو گذاشتم تو گیتاب. مرسی از اینکه ویدیو رو دیدید. امیدوارم از ویدیو لذت کافی رو برده باشید. خدافظ. یه شبا میشم میگم چی میگی؟ حرفات مبهمه بگو تو چی میگی؟ اصلا خودت میفهمی که چی میگی؟ میرقصم هنو با فکر اینکه تو چی میگی؟ چی میگی داشتم فال تو رو من دفعه پیش داشتم